برای آقا اسکندر براش نردبون بزرگ گرفتیم دیگه. براش یه تاپ بزرگ گرفتم که همون روز خرابش کنه همون روز خرابش کنه دیگه. چیکار کرده تخمان دیگه. براش پرت زوبرین گرفتیم، تخمم گرفتیم. بله دارم اینو وصل میکنم. بله من اصلا اینجا. بله دارم براشون اینو وصل کنم. دهم پاره. جفتشون اومدن پیش من. برید.